خب سوال آخر آقای پرسیده بودن که در مورد وقتی فردی تفکرات BDSM داره چه موقع و چه جوری باید موضوع رو بیان کنه. ببینید خب BDSM اول اینکه یک بحث خیلی گسترده هستش که حالا بعداً بهش میپردازیم. اینکه فرد چه موقع بخواین اون رو با پارتنرتون در واقع در میون بذارید. اول اینکه بستگی داره که چه نوع رابطه‌ای هستید، شما وارد چه نوع رابطه‌ای شدید. یعنی اگر میدونید که رابطه جنسی، رابطه شما، حالا رابطه دوستی که دارید برقرار میکنید به رابطه جنسی منجر میشه، یا اگر دارید مثلا میخواید ازدواج کنید با فردی که دارید آشنا میشید میخواید در میون بذارید، بهتره که بعد از چند جلسه آشنایی که صورت گرفت در مورد مسائل جنسی صحبت کنید و در مورد تمایلات و علایقی که دارید حتما با پارتنرتون صحبت کنید. پس زمانش باز به خودتون حالا دیگه بستگی داره. اینکه چجوری بهشون بگید. ببینید متاسفانه خیلی از افراد پنهان میکنن و نمیگن. چرا؟ به این دلیل که مثلا ممکنه که توی رابطه های قبلیشون، توی دوستی های قبلیشون وقتی که این موضوع رو با پارتنر خودشون در میون گذاشتن در واقع با شوک اونها روبرو شدن و در واقع بازخورد خوبی از پارتنرشون نداشتن وقتی که در مورد علاقه جنسیشون صحبت کردن. به خاطر همین وقتی با پارتنر دیگه روبرو میشن توضیح نمیدن که این درست نیست. وقتی که میخواید شروع کنید به صحبت آرامش خودتون رو حفظ کنید، اعتماد به نفس داشته باشید، چرا که دارید در مورد در واقع علایق و احساساتتون صحبت میکنید. و اینکه نیاز نیست که حتما یک برنامه ریزی کنید، خیلی مثلا در موردش نقشه بچینید که چجوری بگم و اینها. خیلی هوشمندانه زمانی که حالا اگر رابطه جنسی اتفاق افتاده یک موقع این صحبت رو بکنید که اصلا توی موضوع رابطه جنسی نیستش، در واقع موضوعی باشه، زمانی باشه که هر دو نفر آرام هستید، روحیه خوبی دارید، در واقع وقت دارید که صحبت کنید در مورد اون. و میگم که لزوما لازم نیست که حتما برنامه‌ریزی خیلی خاصی براش انجام بدید. و نکته دیگه این که اگر معمولا افراد وقتی که میخوان در مورد علاقه جنسی خودشون صحبت کنن انواع اقسام سوالات رو توی ذهن خود، سوالات احتمالی که ممکنه پارتنرشون بپرسه رو توی ذهن خودشون پاسخ براش آماده میکنن. و اگر مثلا یک سوالی غیر از اون سوال آماده شده داشته باشن بخواد ازشون پرسیده بشه، دچار اضطراب میشن، دچار استرس میشن و ممکنه با پرخاشگری پاسخ بدن که این یک روش، یک کار بسیار اشتباه هستش که ممکنه شما انجام بدید. پس بهتره که آرامش خودتون رو حفظ کنید، آماده باشید که به تک تک سوالاتی که وقتی که علایق خودتون رو مطرح میکنید آمادگی اینو داشته باشید که به تک تک سوالاتی که پارتنر شما میپرسه با خونسردی و با آرامش بهش پاسخ بدید، چون که شاید یک موضوع خیلی جدیدی برای اون باشه و در واقع شما موظف هستید که به ایشون پاسخ بدید. نکته دیگه ای رو که میتونید رعایت کنید اینه که برای پارتنرتون توضیح بدید که دقیقاً چه کارهایی رو مثلا میخواید انجام بدید. یکی میبینید که میگه صرفا مثلا میخوام پارتنرم رو ببندم به تخت، یا نمیدونم میخوام فقط مثلا 2 ضربه بزنم و اینها. کارهایی که برای شما میخواید انجام بدید، لذتی رو که ممکنه برای پارتنرتون به همراه داشته باشه، لذتی رو که برای خود شما به همراه داره، همه اینها رو با پارتنرتون در میون بذارید. پیچیدگی رابطه BDSM رو براش توضیح بدید. در واقع اینکه چجور میخواید هر عملی رو انجام بدید از قبل، یا اصلا قبل از اینکه بخواید وارد رابطه جنسی بشید، همه اینها رو برای پارتنرتون توضیح بدید. یه نکته خیلی مهم دیگه ای که باید بهش به نظر من توجه کنید اینه که اگر متاسفانه تحت تاثیر پورن هستید، یا مثلا توی فیلم پورنوگرافی دیدید که خیلی سریع وارد عمل میشن و انواع روابط BDSM رو انجام میدن، این کار رو انجام ندید.
آرامش داشته باشید. لازم نیست که مثلا ببینید فیلم پورن صدها بار کات شده، پلان ها و سکانس های مختلفی گرفته میشه. زندگی واقعی با پورن خیلی متفاوت هستش. رابطه جنسی با رابطه‌ای که توی پورنوگرافی شما میبینید خیلی متفاوت هستش. به همین دلیل به جای اینکه بخواید یک شروع یک باره داشته باشید و یک شروع یک باره وارد اون انجام اون کار بشید، مثلا کم کم شروع کنید، کم کم رابطه رو پیش ببرید. مثلا چه میدونم، اگر مثلا توی پورن میبینید که هم طرف رو به تخت بسته، هم کتک میزنه، هم انواع کارهای دیگر میکنه، شما فقط لازم نیست همه اون کارها رو توی یک بار رابطه جنسی انجام بدید. کم کم انواع مختلف رابطه میتونید اون رو انجام بدید و البته اینو در نظر بدید که شرط اصلی این موضوع اینه که پارتنر شما با انجام تک تک این کارها موافق باشه و رضایت داشته باشه. و نکته دیگه این که هر از گاهی هم باید کوتاه بیایید دیگه. شما هر از گاهی، چون شما این علایق رو دارید و ممکنه پارتنر شما حالا این علایق رو نداشته باشه، در واقع هر از گاهی کوتاه بیایید. یعنی لازم نیست که همیشه روابط جنسیتون بر اساس علایق شما و بر اساس فانتزی های BDSM شما باشه. گاهی وقتا اگر پارتنر شما دوست داره که یک سکس کاملا ساده، یک رابطه جنسی کاملا ساده باشه، در واقع با دل ایشون هم باید راه بیاید. و همونطور که گفتم بدونید که فقط علایق شما مهم نیست. درسته BDSM خب توی ایران خیلی، حالا نه توی ایران فقط، حتی توی جهان خیلی ممکنه یک کامیونیتی و یک در واقع خانواده کوچیکی باشه از افرادی که این علایق رو دارن و کاملا طبیعی هستش که از سوی افراد پذیرفته نشید. و اگر زمانی هم این رو با پارتنرتون در ارتباط گذاشتید و آمادگی این رو مسلما باید داشته باشید که از سمت پارتنرتون در واقع پذیرفته نمیشید. سوال که دیگه الان تقریبا 40 دقیقه شد و پاسخ دادیم به همه سوالاتی که بود. انشالله لایو بعدی. ممنون که با من همراه بودید. در مورد سوالات، حالا میگم سوالات خیلی زیاد بود، نمیشد همه رو تو این لایو بگیم، الان دیر وقت هستش دیگه. شب خوبی داشته باشید. هفته خوبی رو میدارم فردا شروع کنید و امیدوارم که تونسته باشم به سوالاتتون پاسخ داده باشم به نوعی تا حدی و ممنونم که با من همراه بودید. شبتون بخیر. خدا نگهدار.